سلام علیکم. سلام علیکم. 15 تا. چیه؟ موبایل. یه لحظه. یه امضا هم به من بدی. دست شما درد نکنه. خداحافظ. خداحافظ. مرد از پلکان خانهش بالا آمد، با کلید در را باز کرد و داخل شد. خانه در سکوت و تاریکی فرو رفته بود. کورمال کورمال به دنبال کلید برق گشت و چراغ را روشن کرد و ناگهان چشمش به جسد زنش افتاد که در خون خود غوطه بر بود. کامران. کیه؟ تلفن. کیه؟ از بوتیکه. بلش کن، بگو نیست. یعنی چی؟ عباس آقاس باهات کار داره. خب 100 سال کار نداشته باشه. الو عباس آقا، ببخشید من فکر میکردم که خونه است، ولی اومدم دیدم تو اتاقش نیست. باشه چشم، بهش میگم. خداحافظ. فکر کردم مرخصی گرفتی که موندی تو خونه. یارو داره در به در دنبالت میگرده. ولش کن بابا. چیه؟ دیگه نمیخوای بری؟ نه. میخوای این کارم ول کنی؟ آره. برای چی؟ به دردم نمیخوره، یه کار بهتر پیدا کردم. چه کاری؟ همینی که میبینی. دارم یه چیزی مینویسم اگه بفهمی چیه. دود از کلت بلند میشه. دود از کله من خیلی وقت بلند شده. اون دودی که از کله سرکار بلند شده مربوط به کنتاکت سیمای مغزتونه. با این دود فرق میکنه. تا حالا 100 بار این کارو کردی. چند روز میری سر یه کاری، تا میای جا بیفتی میشینی تو خونه میگی این کار به درد من نمیخوره. من نویسندم. برو بذار تمرکز کنم. دارم کار میکنم. کار کار کار. همچین میگه کارنگا داره سر یکی از پروژه های انیشتین کار میکنه. اصلا به تو چه مربوطه؟ نمیخوام برم سر کار. چی میگی تو؟ خیلی خوب، نرو سر کار. اما بگو بعدش میخوای چی کار کنی؟ از کجا بیاریم بخوریم؟ لازم نکرده بخوری. یه مدت گشنگی بکشی اینقدر عافیتو بفهمین. ده همچین حرفی زن، انگار تا حالا گشنگی نکشیدی. گشنگی کشیدی؟ بله. کی؟ فکر میکنی وقتی جناب علی کارتو ول میکنی اینجوری میای میشینی تو خونه من چی کار میکنم؟ گشنگی میکشی؟ بله. یا گشنگی میکشم یا بابام جور جناب علی رو میکشه. بابات؟ بابات پنیر رو میذاره تو فریزر، نون رو میماله رو در یخچال، اون وقت میاد خرج خونه ما رو بده. عجب روی داری تو. پس خرج این خونه کجا میاد؟ از همون جایی که همیشه میومده. من همین پریروز 200,000 تومان به تو ندادم. پریروز؟ حالا پس پریروز. 3 ماه پیش بود. 2 ماه، 3 ماه، هرچی اصلا دادم دیگه. ندادم بگو ندادی. اصلا میفهمی چی داری میگی؟ زده به سرت؟ آها، یعنی سرکار معتقدی من زده به سرم؟ معلومه که زده به سرت. آخه کدوم آدم عاقلی کار به این نازنینی رو ول میکنه، شب تا صبح میشینه چرت و پرت بنویسه، از اون برم روز تالنگ زل خوابه. یعنی داری میگی من دیوونم دیگه؟ من هم چی حرفی نزدم. چرا؟ چرا گفتی؟ گفتی زده به سرم، یعنی دیوونم دیگه؟ حالا میخوام ببینم کی دیوونه است. من دیوونم یا تو که هر ما کلی پول روانپزشک و دوا درمونت میشه؟ باز این حرفو زدی؟ دروغ میگم. بگو دروغ میگی. مگه قرار نبودی که همچین غلطی نکنی؟ غلط نیست، اتفاقا خیلی هم درسته. خودت بگو مردونه، تو این خونه بین من و تو کدوم یکی دیوونه ای؟ خاک بر سرت. کامران اون روی منو نیار بالا ها، یه چیز میزنم به سرت ها. به کی میخندی؟ به من؟ به من میخندی؟ سلام علیکم. خوشش رفتون بخ. خوردی؟ حالا جا اومد؟ باز تو چیز پرت کردی؟ سایتون کم بشه. خدا پرت کنم تو چشمت کورشه. واقعا که بیمار روانی هستی. نه اینکه تو خیلی سالمی؟
تو خودت از سر دیوونه بدتری. بدبخت خودت خبر نداری. اگه من میرم تو بسیتی هر روز تو رو باید بستری کرد. برو تو تقصیر نداری. شما خانوادتاً دیوونه ای. هم تو دیوونه ای همون خواهره. هر روز دیگه چاده هایی از خودش در میاره. شروع شد. هر روز همین بساته. اونم بذار تو کجا داری میری؟ ولشون کن. بیا تو. هر روز الان شنگی را نمیدار. حتی من دیگه اینجا نمیمونم. خاک به سرت کنن با این خونه. پریه. سب کن. نمیخواد واکنی. رسولی. بس خانم خسته شدم. تو خسته نشدی؟ ویلشون کن مثل خودشو هر غلطی میخوام بکنم بکنم. وا میکنی؟ نه خیر. باز چه خبره پری خانوم؟ به شما ربطی نداره. بریم تو. چی شد؟ باز نکردن؟ حق دارم بنده های خدا. دختر شوهر دادن بره دنبال زندگیش، نه اینکه هر روز خراب شه سرشون. حالا کجا میخوای بری؟ این وقت روز مگه روان پزشک پیدا میشه؟ شک نکن دیوونه ای. چی بود؟ چی شده؟ چه خبر شده؟ چی بود؟ صدای چی بود؟ پری خانم دنده عقب گرفت زد اون دیوار، دیوار خراب کرد. پری ما؟ بله دخترت. اکبر چیه؟ دخترت زد دیوار خراب کرد. دختر ما؟ بله. اولم چی شده؟ بیارمش بیارمش ببینش اونو خودم چی شده؟ چیزی نیست دخترم، چیزی نیست. چی شده؟ چیزی نیست. بریم برو تو ببینم.
دهر مار مردی که یلدنگ، این چه بساتی که هر روز از روز را میندازی؟ تا حالا سعی میکردم تو کارتون دخالت نکنم، ولی از الان به بعد با من طرفی. پدرتو در میارم، یه کاری میکنم ندونی از کدوم سوراخ در بری. مگه چی شده؟ فکر کردی بچه یتیم گیر آوردی که اینجوری میچزونیش؟ چی کارش کردم؟ داشتی بچه همو به کشتن میدادی؟ به من چه؟ به تو چه؟ احترام خودتو نگردان آقا جون. رفش و پدر سوخته. به من نگو آقا جون، گوره پدری کسی که تو توفر آسمو جور کرد. بابا نخواستیم دومات سرخونه، نخواستیم طلاقش بده، خیالمون رو راحت کن. دومات سرخونه؟ قربون اون شکلتون برم، ما سرخونه شما این، به شما سرخونه ما. مرتی که خرج ارمای خونه تو کی میده؟ کی میده؟ نمیدونی؟ نه نمیدونم، شما بگی. برو از پری ببرس. از پری چی ببرزم؟ پری دخترتونه، شما شاید دلت بخواد هر ماه کرور کرور خرج پری بکنی، من چیکار کنم؟ بی غیرت، اون دختر منه یا زن توه؟ آی قربون آدم چیز فهم، اگه زن ماست بس لطفا غریبه ها دخالت نکنه. چی؟ من میگی قربون؟ بیا غرا بل کن. چیه؟ چه خبره؟ چرا همچین میکنی؟ به تو چه مردی که قربتی؟ رو من دست بلن میکنی؟ آروم باش آقای رسولی، کارا چیه؟ خفه شو، تو اینجا چیکار داری؟ این خونه برو بیرون. نمیرم بیرون. اینجا من خونه شماست، خونه برادر زنمه. یک برادر زنی نشونت بدم که حس کنی. الان زنگ میزنم به صدده. آره ببینیم بابا، هر جا میخوای زنگ بزنم ببینم چی میخوای بگی. امروز مثل که حالت خوب نیست، همچی قات زدی. بله. هر کی با موجودات احمقی مثل شما سر کار داشته باشه، حالش از این بهتر هم نمیشه، قات میزنه. حرف دهنتو بفهم مرد حسابی. آقای رسولی ببخشینا، ما احمق نیستیم، شما خیلی زرنگین. انقدر زرنگی که تونستین اون دو تا پیرمرد بیچاره رو اینجوری بپیچونین. منظورت چیه؟ منظورم همین دو تا خونه ای که انداختین بهشون. انداختم؟ نه انداختین. و معلومه دیگه، یکی به بابای من انداختین، یکی به بابای خدا بیامرز این بیچاره. من که صد دفعه گفتم برش گردونید به اسم خودم، پولش رو نقد جرینگی بگیرید برید. تو فکر کردی ما پشت کو اومدیم؟ 7 سال پیش پول بی زبونو گرفتی باش کاسبی کردی، حالا اومدی میگی پولتونو بگیرین برین؟ ببین حالی که اینجور شد چشمتون کور، نه پول بهتون میدم نه پس میگیرم. برید ببینم هر غلطی میخواین بکنین بکنین. فکر کردی از حلقومت میکشم بیرون؟ نه بکش ببینم چجوری میکشی. تو هم از گشنگی بمیرین یک قرون بهتون نمیدم. الانم پری زده دیوار انباره ساختمون رو ریخته، خودت بعد پول تعمیراتو تا آخرش بدی. فلوس ماکو دیگه از این چشمه آبی در نمیاد، حالا میبینید. گریه نکن دخترم، قربون چیزی نشده. گریه نکن عزیزم، ترسیده. چطوره؟ بد نیست، یکم هول کرده، داره بهتر میشه. همین که حالش جا اومد میفرستی میره خونه شا. یعنی چی؟ یعنی همین که گفتم. خوشو دخترم، خوشو قربونت برم عزیزم، خوشو بیانجو برم. گریه نکن، چیزی نشده که اینجا خونت داری تلوکی میکنم. قربونت برم، فدای سرکت. بیا عزیزم، افتاده که اینجوری گریه میکن. بیا عزیزم، اینو بخور. ولم کن بابا، من این چی میتونه اینجوری میکنی؟ پری خانم چطوره؟ هیچی، ترسیده داری گریه میکنی. ای بابا بولا، اونجا چی کار میکنی؟ بیا بیرون، آره یه آجری چیزی میاد روی کلت، دنگ و فنگش مال ماست. میخواستم ببینم چی شده. الحمدلله چیزی نشده، فقط یه دیوار خراب شده. پر میخواست چی شده باشه؟ دیوار خراب شده دیگه، یه بنده باید خبر کنیم اینجا رو تیقه کنه. بیا بیرون. یه کمک کنین ماشین رو ببریمش جلو. آقای رسولی. بله. یه دقیقه بیا. خانم بفهمی، برین کنم. بله. این چیه؟ چیه؟ اینها این چیزی نیست. چرا بابا هست، یه چیزی هست،
مگه نه اون گلم؟ نه چیزی نیست بابا. اینو میگم نگاه کن. آو؟ آه این دیگه استخوانه، باید مال حیوانی چیزی باشه. خب برو درش بیار. کثیف آقا بیا با این درش بیار، با این دستمال. من بعدم میگم. ای بابا که خوب بهش دادی؟ آره فقط یه خورده شلوارش بسش بلند بود. خب کوتاهش میکردی؟ بعد داشتم چی کار میکردم؟ نشسته بودم داشتم کوتاهش میکردم دیگه. بهش گفتی ما گرفتم؟ بله ولی خیلی زود فهمید که دزدیه. از کجا فهمی؟ واسه این که اسم مشتری با سنجاق چسبیده بود پشت یقش. تو هم نگاه نکردی؟ یعنی حواسم نبود. بفهمه چیه حالا دیگه؟ جواد اوراقچی هم کچلوار دوزی نمی پوشه؟ چرا می پوشه، یعنی پوشید، خیلی هم خوشش اومد. فقط حیوانی می گفت اگر یه داماد درست حسابی داشتم خود شلوار دزدی واسه هم تعارفی نمی آورد. چه گیری کردیم ها؟ اما این بابا چه دقی به ما داره؟ نمیدونی چه دقی؟ میگه دختر نازنین اینه دست گلم و قر زده برداشته برده. ببخشی ما تو رو قر زدم یا تو منو؟ اه هاشم رو تو برم تو رو خدا، یعنی این تو نبودی که هر روز از صبح تا شب پای اون درخت وای میستادی تا من از خونه بیام بیرون؟ یادم نمیاد. ولی من خوب یادم میاد. والا اون چیزی که ما یادم میاد این بود که هر وقت از خونه میومدم بیرون سوار ماشین شم یه دختر پر روی چشربوش هم مشکی بود جلو ماشین وایساده بود زل زده بود به ما. دختر کی بود؟ تو نمیشناسی. اگه میشناختم که چشش از کاسه در می آوردم. حالا بگو ببینم پول چی شد؟ هیچی بابا. نداد؟ نه بابا، تا بهش گفتم یه خورده پول مول داری به ما قرض بده شروع کرد به آه و نالی که به پیر به پیغمبر ندارم. بعدم تازه داغ دلش تازه شد که یعنی چی؟ واسه چی منو نمیبرین پیش خودتون؟ واسه چی من باید اینجا تنها بمونم؟ سرشک همین مونده آقاد بیاد تو ساختمون دروزه نشده اونجا رو کنفیکون میکنه. آره اینو که راست میگی، اونو نمیشه برد اونجا. ولی هاشم میگم بهتره ما خودمون بیایم اینجا. بیم اینجا؟ آره این که از ما اجاره نمیگیره، تازشم بگیره مگه چقدر میشه؟ اجاره این ساختمون داره کمرمونو میشکنه. تا تکون میخوریم باید 700 تومن بدیم. اینجا به در ما نمیخوره خانم. ما الان چند سال تو ساختمونیم؟ یکی از ما نپرسیده کی هستین، کجا میرین، از کجا میایین. تو این محله همه سرشون تو کار همدیگه است. دو دفعه نصف شب بریم بیرون آپتمون میفته رو آب. هر جون میلته، اما گفتم بود فقط یاد باشه یه دو سه روز دیگه اول برج ها. یادمه
یه خاکی دو سرم میریزم دیگه. ببین کیه؟ چلو دوه زهر ماری میخواد، بگو الان براش میاریم. بله بگو آقای سرماسی صحبت کنه. آقا نادر خوابیدن، اگه چیزی میخواین؟ چیزی نمیخوام، برو صداش کن. میگه با خود آقا نادر کار داره. خیلی خوب، بیدار شو. آقا نادر خان. آه با شما کار دارن آقا. کی؟ 42. خب این چیزی میخواد براش ببری؟ نه چیزی نمیخواد، میخواد با خود شما صحبت. آقای سلموس اینجا چه خبره؟ کجا؟ همینجا. خبری نیست. پس این پلیسا اینجا چی میخوان؟ کدوم پلیسا؟ همینا، دوروبر ساختمون پر از پلیسه. آها اون پلیسا رو میگین؟ اونو واسه اون خونه روبری اومدن، با ما کار ندارن. شما استراحت کنی خانوم، من مواظب همه چی هستم، خیالتون راحت باشه. دنیکی کلاوردار مال اموال مردم رو بالا کشیده، حالا تو استکان چاییش هم آجام میبینه. نادر خان 37. ببین چی میگه، اگه من خواست بگو نیست، بگو رفته پایین. بله بده نادر خان صحبت کنه. نادر خان نیست، رفته پایین. پلیس اینجا چی کار میکنه؟ چی؟ نه بابا پلیس کجا بود، آمبولانسه، مریض میبره. Thank you.
پاشو اینا پاشو اینا پاشو پاشو انگار خبراییه پاشو دیگه تو هم چه خبره؟ چه بدونم؟ صدا تو در نگیر همه تون از آسانسور رو نپلن بریم بودو سلام خوبی؟ ممنون چطوره؟ خوبه سلام سلام خوب هستی؟ سلام سلام خدا رو شو که خودت تورید نشد وای نمیدونی وقتی شنیدم چه حالی شدم داشتم جمجور میکردم تو خونه دیدم سر صدا میاد اول فکر کردم ابراهیمیه آخه تازه رفته بود بیرون در خونه رو باز کردم دیدم همسایه‌ها جمع شدن تو راه رو میگن دختر رسولی خورد به دیوار گفتم وا خورد به دیوار یعنی چی چادر سر کردم رفتم پایین دیدم دیوار که فرو ریخته اب نداره حالا بعد دیدم همه جمع شدن زل زدن به یه چیزی که اصلا معلوم نیست چیه تو همین حیث و بیس بود که پلیسای دفعه رسیدن پلیس؟ پلیس برای چی؟ چیزی نیست عزیزم نترس. یه خبری هست. من باید بفهمم قضیه چیه. پری جان، پری جان، پری من باید بفهمم کجا شده. پری، پری جان، برم پلیس کجا بود؟ چیه؟ چی شده؟ میخوام برم بیرون ببینم چه خبره. هیچ خبری نیست. پلیسا برای چی اومدن؟ اومدن چون کار دارن. چه کاری؟ برای من اومدن؟ بابا جون با تو چی کار دارم؟ پس چی؟ زدم دیوار رو خراب کردم میدم درستش کنن پلیس برای چی اومده؟ اومدن؟ چون لای اون دیوار یه چیزی بوده که نباید میبوده پلیس واسه همین اومدن چه چیزی؟ آقا جون یه مشت استخون یه مشت استخون؟ چجور استخونی؟ استخون آدم استخون آدم نگاه کنید بچه ها دستتون باید اینجوری قرار بگیره و بعد یه نواخت و هماهنگ با اینجاهای دستتون به گل فشار وارد کنید بعد میتونید اون شکلی که میخواین با گل درست کنین اگه فشار تو دو دستتون کم و زیاد بشه اون وقت اون شکلی که میخواین در نمیادا میشه اینجوری همینی که سحر درست کرده حالا بشینین گلاتون رو آماده کنین بعدش یکی یکی میایین میشینین پشت چرخ اکرم شاید بخور آره سلام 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 بلنشو بیاد بدیم چی شده؟ مگه خبر نداری؟ تمام ساختمون ریخته به هم کلی مأمور پلیس جمع شده اینجا برای چی؟ من نمیدونم برای چی ولی میگن انگار یه قاتل تو ساختمونه یه نفرم کشته مامورا در به در دنبالشن ولی پیداش نکردن سهر کیفت کجاست؟ اونجا بردو بریم بودو بودو بردو چطوری مرد سلام سلام ببینم اون پای ماینا چه خبره؟ نمیدونم شلوغ پلوغ شده ببین به داشید بگو آخر برج نزدیکه یادش نره حواسش هست جعفر آقا چه خبر شده؟ برین تو برین تو شما میجوان هستی شلوغ شده چی میگی؟ برین تو برین تو بیا
جعفر رو ببینید چی میگه. چیه جعفر؟ داداشم کجاست؟ همینجاست. گوشی رو بهش بده. خوش فرمونه، نمیتونه حرف بزنه. گوشی رو بهش بده بابا، یه کار واجب دارم، اینجا یه اتفاقاتی افتاده. چی میگه؟ میگه اینجا یه اتفاقاتی افتاده. چه اتفاقی؟ چه میدونم؟ چه اتفاقات میگه؟ چیه؟ چی میگی؟ داداش، زودتر تو ارسو اینجا. چی شده؟ نمیدونی اینجا چه خبره؟ هرچی مأمور ریخته اینجا. مأمور؟ برای چی؟ نمیدونم. واسه ما اومده؟ آره گمونم. الان کجا؟ همه جا، تو خیابون، جلو ساختمون. ببینم تو ساختمونم اومدن؟ من ندیدم، ولی حتما اومدن. میگم داداش، اگه اومدن سراغ من چیکار کنم؟ هیچی، هیچ کاری نکن، همونجا باش. اگه اومدن پشت در چی؟ اگه در زدن؟ جواب نده، ما داریم میای. باشه. میگم جعفر، داری سراغ اسلحه ها؟ اسلحه؟ نه، نمیرم. بله چشم، اومد میرم بالا. سلام. سلام. الان یکی از بچه‌ها از کلانتری 119 زنگ زد. گویا جسد تو این ساختمون پیدا شده. یه سری بزن اونجا ببین قضیه چیه. من دارم رو گزارش اجلاس کار می‌کنم. کدوم اجلاس؟ سران اوپک. فعلا بذار کنار. این نقطه. باشه، چشم. راستی می‌دونی بازپرس کشی که امروز کیه؟ گمونم بابامه. مطمئنی؟ بله. موبایل کشی که دیشب همراهش بود. حواستو جمع کن، نذاریم اسم دفعه بیرونت کنه ها. آقا نمیشه یکی دیگه از بچه‌ها رو بفرستین؟ کسی رو ندارم، همه گرفتارن. آخه ببین عزیزم، تو این کار باید پوستت کلوف باشه، نباید جا بزنی. آخه شما که بابای منو نمیشناسی. خب نشناسم، کار خودمو که میشناسم. سماجت شرط اول کار ماست. اگه تا بگن بفرما رو تو بکشی بری که دیگه خبرنگار نیستی. خبرنگار باید دندش پهن باشه. از این در بیرونت میکنم، از اون در بیا تو. باشه، چشم. عکاسم با خودت ببر. حتما. دست خالی بر نگردی. باباش پاسپورته؟ آره، پاسپورت ویژه قتله. مخصوصاً اینو میفرستی؟ چی کار کنم؟ طرف یک بد اونوقیه که میونش هم اصلاً با ما خوب نیست. هیچی کدوم این بچه ها جارت نمی کنند هم پرش بره. باز هر چی باشه بالاخره این پسرشه. سلام علیکم. آیاتی کجاست؟ ایشون یه خورده گرفتاری داشتن، ما رو فرستادن. صحیح. کجاست؟ تو اون اتاقه، یه پیرزنه. سلام. علیکم سلام. سلام.
سلام علیکم. خب خفش کردن با یه تیکه پارچه. مطمئنی؟ تقریبا، مگر کالبوشکای جواب دیگه ای بده. اون کاوه رو بیاری. تو چی میگی؟ ظاهرا سرقته. اون صندوقو باز کرده و هرچی توش بوده ریخته بیرون. میدونسته دنبال چی میگرده. اون جعبه خالی هم که اونجا هستش احتمالاً چیزای توش بوده. چیز زیادی نداشت بیچاره. چند تا لنگو و دو سه تا انگشتر و یه گردنبند که مال دوران جوونیش بود. همون هم تو اون جعبه نگه می‌داشت. شما؟ من همسایه‌شم. جسد رو ایشون پیدا کرده. طبقه بالا میشینه. براش نون گرفته بودم. کار هر روزمه. یعنی هر وقت میام برای خودم نون بخرم، یه دونه برای این بیچاره می‌خریدم. امروز وقتی اومدم دم در، هر چی در زدم درو باز نکرد. فکر کردم رفته تو حیاط. اومدم در پارکینگ رو بزنم، دیدم در بازه. اومدم تو دیدم که دراز به دراز کف اتاق افتاده. فوری زنگ زدم 110. از کجا فهمیدی که مرده؟ صداش کردم، تکونش دادم. آقا دیگه فرق مرده و زنده رو که میفهمی. صحیح. خونه مال شماست؟ نه خیر، مال این خدا بیامرزه. من مستاجرم. پس کس و کارش کجا؟ کس و کاری که نداره. یعنی داره، اینجا نیستن. یه پسر داره که خارجه، یه دخترم داره شوهر کرده شهرستانه. هر کی بوده آشنا بوده آقا، خونه رو هم خوب میشناخته. با کیا رفت آمد میکرد؟ با من و زنم و چند تا از این همسایه ها. به کسی مشکوک نیستی؟ نه والا. خونه کیه؟ یه زن و شوهر و یه بچه دو ساله. اون یکی چی؟ اونم یه پیرزن و یه پیرمرد با نوه‌شون. اون خونه بالایی چی؟ اونم یه جوان تنهاست. کاروبارش چیه؟ لوله کشه ولی سر کار نمیره. بیشتر وقتی تو خونه است. به این خونه رفت آمد داشته؟ بله، یکی دو بار اومده اینجا رو تعمیر کرده لوله‌هاشو.